26 از این والپیپر سه بعدی و ادایی دارن، اما وانیوهای 8 یه والپیپرایی داره که آیفونیا در به در دنبالشن. ببینید نشون بدم چجوریه. توی وانیوهای 8 و الان که S25 اولترا من دارم اینجا و هر گوشی سامسونگ که وانیوهای 8 رو خودش داشته باشه و این قابلیت رو داشته باشه که آلویز آنش بتونه والپیپر رو نمایش بده، میتونید از این ترفند استفاده کنید. ببینید الان والپیپر من اینجا به صورت سیاه و سفید شده، خیلی خوشگل تو آلویز آن نشسته. حالا من صفحه که روشن کنم والپیپر رنگی میشه و متوجه میشید که این همون والپیپر منه که توی آلویز آن هم نشسته. نگاه چقدر خوشگله. حالا چجوری باید فعالش کنید؟ میرید داخل گالاکسی استور و گودلاک رو دانلود و نصب میکنید. گودلاک که نصب کردید وقتی بازش میکنید یه همچین صفحه میاد روبروتون. توی این صفحه گزینه واندرلند رو پیدا میکنید و نصبش میکنید. واندرلند رو که نصب کردید دو تا آپشن روبروتون قرار میگیره. توی این آپشن پایینی کرییت رو میزنید و این علامت مثبت رو میزنید. از اینجا باید والپیپراتون رو هم برای صفحه قفل هم برای صفحه آلویز آن انتخاب کنید که باید والپیپر یکسانی انتخاب کنید. حالا میتونه متفاوت باشه ولی خب یکسانش خوشگل تره. خب من والپیپرامو اینجوری انتخاب میکنم، کلوز رو میزنم. گزینه دوم افکت تایپ. افکت تایپ رو که انتخاب بکنم گزینه اج رو باید انتخاب کنم. اج رو که انتخاب بکنم همون حالتی میشه که والپیپر من بودن. نکنید آف که میشه اسکرین و آلویز آن فعال میشه همچین شکلی از آب در میادش. و از این بخش میتونم افکت رو تنظیم کنم، مثلا این ضخامت لبه هایی که سیاه‌سفید میشه رو بیشتر کنم، نورش رو بیشتر کنم تا خواناتر و واضح‌تر بشه اون والپیپری که توی آلویز آن منه. بعد از اینکه این کارا رو کردم این بالای گزینه سیو دارم، اینو میزنم یه اسم بهش میدم تست مثلا 5 و سیوش میکنم و ست از والپیپر رو میزنم و برای لاک اسکرین انتخابش میکنم. نگاه کنید دهم اسکرین حالا اگه دوست دارم این شکلی میشه. حالا دیگه ساعتش من بالا خودم میتونم یه دستی تنظیم کنم. عمرن آیفونی همش چیزی داشته باشه. به به.